کچلی یا این افکارت ریخته هرچی داشتی توی حرفات ریخته هیپوپولوژیست قنه با فیس ناشناسه یه نظریه پردازه بی پایه و سلاس سیاه میپوشی حرف سفید میزنی ولی عمق صفر چون هیچی نمیفهمی. تو فقط قفلی زدی رو واژه های قلم با قلم ولی یه مش قافیه بی دلیل سری از رقمه. کچل شدی از بس مغز تو سوزوندی ولی تش فقط یه حرف بی جنس خوندی. ما نمیخوایم دکتر روانی با فاز، ما رپ میخوایم نه یه نسخه از راز. نمیتونی حس کنی درد و کوچه رو با طوری پوشوندی عقده پوچت رو. یه مش اسم خارجی چپوندی توی ورس ولی نفهمیدی زندگی یعنی خون و ترس. کسی بهت نگفت که کلت برق میزنه انگاری خوشی تابیده روی جمله های مسخره. کاش میفهمیدی سبک یعنی خرد نه ادعا. تو فقط یه کتاب بازی هستی بی دفاع. اسم تو سنگینه نه سبیکتر از توفنگی با یه مشرافه باشم فکری تو کد کردن از رب نه هواشه میکشی ولی من تو رو کشته. تو شبیه فیلسوفایی هستی که مغز خودشون پشته. تو از این ماسک کچل رو تو بردارم واقعیت بی فندک سرد و بیبارم. اسم من حامد اومدم با میکروفون داغ دفن کنم زیر هرچی تئوری بیتاخ. رپ یعنی سخت نه کلاس ارس تو توی رپ قریبایی یه دانشجوی مشکوک. بی خیال واژه ها اینجا جنگ واقعیه دیستونی شخ زدن یه کابوس قدیمیه. کچل شدی از بس مغز تو سوزوندی ولی تش فقط یه حرف بی جنس خوندی. ما هم نمیخوایم دکتر روانی با فاز، ما رپ میخوایم نه یه نسخه از راز. تو که نمیتونی حس کنی درد و کوچه رو با طوری پوشوندی عقده پوچت و یه مش اسم خارجی چپوندی توی ورس ولی نفهمیدی زندگی یعنی خون و ترس. کسی بهت نگفت که کلت برق میزنه انگاری خوشی تابیده روی جمله های مسخره. کاش میفهمیدی سبک یعنی خرد نه ادعا. تو فقط یه کتاب بازی هستی بی دفاع. اسم تو سنگینه نه سبکتر از توفنگی با یه مشرافه روشن فکری کرد کردن از رب فقط واژه میکشی ولی من تو رو کشته. تو شبیه فیلسوفایی هستی که مغز خودشون پشته.